سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در این ویدیو میخواهیم با همدیگه چند گیاه که دارای خواص دارویی و دمنوش‌های مؤثر برای رفع خلط سینه و بلغم ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. خلط سینه یا موکوس ماده‌ای که برای عملکرد صحیح سیستم تنفسی ضروریه و این خلط راه‌های هوایی ریه ها رو میپوشونه تا جریان هوا، فیلتراسیون و محافظت رو برای جلوگیری از ورود مواد خارجی، گرد و غبار و ویروس ناخواسته فراهم بکنه. زمانی که تنفس میکنیم آلاینده هایی مانند آلرژن ها، گرد و غبار و حتی ویروس ها در مخاط درگیر میشن و از رسیدن مواد مضر به ریه ها جلوگیری میکنن. با این حال گاهی اوقات بدن میتونه مخاط بیش از حد تولید بکنه که باعث میشه احساس گرفتگی بینی و تنفس رو دشوارتر میکنه. بلغم که همون خلط هم نامیده میشه در برخی موارد ممکنه سلامت ریه ها رو تحت تاثیر قرار بده. مسلماً جمع شدن خلط در پشت گلو باعث مزاحمت های تنفسی هم میشه. اما خبر خوب اینه که در این ویدیو قصد داریم در مورد برخی از بهترین گیاهان طبیعی و دارویی که خواص مفیدی دارند صحبت خواهیم کرد و امیدواریم که این گیاهی به خلاص شدن از خلط به شما کمک بکنه. اولین گیاه درخت تورنج یا در فارسی بالنگ هم نامیده میشه میباشه. درختی که از میوه مرکبات و به دلیل خواص خود در کاهش استرس و اضطراب شناخته شده است و در عین حال دارای خواصی است که میتونه تنفس رو آسان‌تر بکنه. از قدیم آب تورنج رو برای درمان انواع بیماری ها استفاده میکردن، اما اخیراً تورنج رو به عنوان یک مکمل اسانس فرمول شده برای اهداف دارویی هم استفاده میکنن و این به دلیل خواص آنتی اکسیدانی، ضد التهابی و ضد عفونی کننده تورنج و دقیقاً به همین دلیله که میتوان برای سیستم تنفسی هم مفید باشه. اساس تورنج رو میتوان در آروماتراپی هم استفاده کرد. تورنج خلط آور و برای پاکسازی مجرای بینی مفیده و میتونه به از بین بردن مخاط و خلط سینه هم کمک بکنه. همچنین به خروج باکتری هایی که باعث عفونت ریه میشود کمک شایانی میکنه و اونها رو از بین میبره و در نهایت تنفس رو برای شخص آسان‌تر میکنه. یکی دیگر از گیاهان پرقدرت ریشه اوشا میباشه. ریشه اوشا حاوی موادی است که دارای چندین خواصه که به ریه ها و سیستم تنفسی کمک میکنه و به طور خاص به افزایش گردش خون در ریه ها که به نوبه خود میتونن به بهبود اکسیژن در کل بدن رو بهبود ببخشن کمک شایانی میکنه. گیاه اوشا همچنین دارای خواص آنتی هیستامینی است که برای تسکین عفونت‌های سینوسی و سایر بیماری‌های تنفسی به خوبی عمل میکنه. برخی از مواردی که میتوان برای اونها مفید باشه عبارتند از سرفه، گلودرد، برونشیت و سرماخوردگی است. کافی است چند قطره عصاره ریشه غلیظ شده اوشا را به نوشیدنی خودتون اضافه کرده و مصرف کنید. اثرات بی‌حس کننده اوشا به کاهش بافت‌های تحریک شده راه‌های هوایی و دستگاه تنفسی کمک میکنه و احساس آزاردهنده خلط در پشت گلو رو تسکین میده. گیاه بعدی اوکالیپتوس میباشه. درخت اوکالیپتوس برای قرنها منبع حیات وحش بود، اما بعدها انسان فواید سلامتی مثبتی رو در این گیاه کشف کرد. در واقع درخت اوکالیپتوس رو میتوان تخدیر و تبدیل به اسانس رقیقی کرد که آن را برای اهداف دارویی مانند رفع گرفتگی سینوسی، تب و سرماخوردگی و سایر بیماری‌های تنفسی استفاده کرد. اوکالیپتوس دارای یک جزء اصلی به نام سینوئیل که یک ماده فعاله و این بدان معنی است که سینوئیل میتونه سرفه رو کاهش بده و به از بین بردن مخاط و خلط کمک شایانی بکنه. سینوئیل دارای اثرات آنتی اکسیدانی و ضد میکروبی است که قادر سیستم ایمنی بدن رو هم تقویت بکنه. این مواد با قشرهای مخاط ریه ها واکنش نشان داده و به شل شدن ترشحات کمک کرده و باعث می شود تا شخص سبکتر سرفه کند. یکی دیگر از گیاهان قدرتمند استفاده از برگ هورباند است که از خانواده نعناس و در واقع موادی است که از اون به عنوان شربت سرفه هم استفاده میشه و این به خاطر خواص طبیعی این گیاه می باشه که به عنوان خلط آور عمل میکنه تا مخاط و خلط رو از ریه ها تمیز بکنه. استفاده این مواد مخصوصا برای کسانی که آلرژی، عفونت سینوسی،
گرفتگی تنفس سینه و خلط بیش از حد در پشت گلو دارن بسیار مفیده. برخی از افراد از این گیاه برای تهیه شربت سرفه با خرد کردن برگ‌ها و مخلوط کردن آن با الکل و عسل استفاده می‌کنند. گیاه بعدی مولین میباشه. مولین گیاهی است که به طور سنتی به دلیل ترکیبات تسکین دهندش به عنوان دارویی برای ریه ها و مجاری تنفسی استفاده میشه. برگ مولین دارای خواص ضد باکتریایی است و برخی از مطالعات نشان داده که مولین دارای خواص ضد ویروسی و ضد قارچی نیز میباشه. مولین برای درمان مشکلات تنفسی مرتبط با سرماخوردگی و عفونت‌های تنفسی مفیده. عملی ترین روش مصرف مولین به صورت چای گیاهی است و یا با اضافه کردن چند قطره عصاره غلیظ از این گیاه به نوشیدنی های خود میتونید اون رو مصرف بکنید. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که این ویدیو در معرض تماشاگران بیشتری قرار بگیره. گیاه بعدی گیاه استراگالوس یا در فارسی به آن گون گفته می شود. گیاهی است قوی و ضد باکتریایی و ضد التهابی است. مطالعات نشان داده که مقاومت بدن رو در برابر عفونت‌ها افزایش میده و واکنش‌های سیستم ایمنی بدن رو به عوامل خارجی افزایش میده. در واقع یک گزینه عالی برای کسانی است که می‌خواهند سیستم ایمنی خود را تقویت بکنن و شانس ابتلا به ویروس ها و باکتریا رو کاهش بدن. همینطور در ادامه چند دمنوش قوی برای پاک کردن خل در سینه و گلو رو معرفی خواهیم کرد. اولین دمنوش مخلوطی از آب پرتقال، آناناس و شاهی می باشه. آب پرتقال، آناناس و شاهی سرشار از ویتامین C، ویتامین آ، آهن، پتاسیم و بروملینه. این مواد حاوی اثرات خلط آور ضد التهابی و آنتی اکسیدانی هستند که به خلاص شدن از شر خلط و تقویت سیستم ایمنی بدن برای تسریع بهبودی سرماخوردگی و آنفلانزا هم کمک میکنه. برای تهیه این دمنوش نخست ترکیبات زیر رو آماده کنید: نصف فنجان برگ و یا ساقه شاهی، یک دانه پرتقال، یک تکه آناناس. برای تهیه این دمنوش همه مواد رو در مخلوط کن بریزید و خوب مخلوط کنید تا یک دست بشه. سپس نصف فنجان از این آب رو 2 تا 3 بار در روز یا هر زمان که دچار سرفه شدید شدید بنوشید. دمنوش بعدی مخلوطی از زنجبیل با دارچین هست. شربت زنجبیل با دارچین حاوی یک اثر خشک کننده است که بر روی پوشش مجرای تنفسی اثر میکنه و اون رو به یک خلط آور طبیعی عالی تبدیل میکرده. میتوان از اون برای مبارزه با سرفه های خلط ناشی از سرماخوردگی یا آنفلانزا هم استفاده کرد. برای تهیه این دمنوش ترکیبات زیر رو آماده کنید: یک چوب دارچین یا یک قاشق چایخوری پودر دارچین، یک فنجان ریشه زنجبیل پوسکنده که به صورت ورقه شده در اومده باشه، 85 گرم شکر قهوه‌ای یا شکر نارگیل و 100 میلی لیتر یا 3.5 اونس آب. برای تهیه این دمنوش آب رو با شکر بجوشانید و به هم بزنید تا شکر کاملا حل بشه. سپس اجاق رو خاموش کنید، زنجبیل دارچین رو اضافه کنید و به هم بزنید. شربت رو در یک ظرف شیشه‌ای تمیز و خشک نگهداری کنید و همینطور یک قاشق چایخوری شربت زنجبیل رو 3 بار در روز مصرف کنید. این شربت نباید توسط افرادی که دارای سابقه مشکلات لخته شدن خون یا افرادی که داروهای ضد انعقاد مصرف میکنند استفاده بشه، زیرا میتونه خطر خونریزی و کبودی رو افزایش بده. ضمناً خانم‌های بارداری که به موعد زایمان نزدیک هستند و یا سابقه صدق جنین دارن نباید از این شربت استفاده کنند. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. امیدواریم که این گیاهان دارویی و دمنوش ها برای رفع خلط سینه به شما کمک کرده باشه و همینطور ویدیو ما رو لایک کنید، چون با لایک کردن شما این ویدیو به تماشاگران بیشتری نشان داده خواهد شد. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.